توی پرونده‌های جنایی اسم جین دو به بدنهای بدون هویت مؤنث اطلاق میشه. حالا تو پرونده امروز ما یک بیبی دو داریم، یک کودک خردسال بدون هویت. سلام به همراهان کانال چای و جنایت. من الی هستم. جمعتون بخیر. اگر اینجا جدید هستید و نمیدونید چرا اسم کانال چای و جنایته، بابت اینه که ما هر جمعه با یک لیوان چای یک پرونده جنایی جدید رو باز و بررسی میکنیم. لطفا اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید و ویدیوها رو لایک نمیکنید این کارو بکنید و چک کنید که سابسکرایباتون و لایکاتون نپریده باشه تا وسط ویدیو. دکمه سابسکرایب رو بذارید روی آل تا همه نوتیفیکیشن ها بهتون برسه. برام حتما کامنت بگذارید، من جواب تک تک کامنت ها رو میدم. روی پلتفرم‌های شخصی خودتون ویدیوها رو لطفاً به انتشار بگذارید. کامنت انگلیسی و هشتگ هم فراموشتون نشه. دیگه بریم سراغ پرونده. خب برای پرونده امروز به ایالات متحده میریم، به شهر بوستون با 700,000 نفر جمعیت که یکی از بزرگترین شهرهای فرهنگی ایالت به حساب میاد. البته پرونده ما در خود بوستون اتفاق نمیفته، بلکه در یک شبه جزیره‌ای به نام دیر آیلند اتفاق میفته که با اینکه اسمش دیر آیلنده اما یک شبه جزیره است و یک جزیره کامل نیست. این نام جزیره صدها هزار سال پیش روی این جزیره گذاشته شده و بعدها قسمت‌هایی از جزیره از آب خارج شده و به حالت شبه جزیره در اومده. این شبه جزیره از سال 1996 به مقاصد توریستی و تفریحی اختصاص داده شده. ماشین، دوچرخه، پیاده، حتی تابستونا یک شاتل باس میذارن برای گردشگرایی که میخوان به جزیره برن و برگردن. افراد زیادی هستند که به قسمت بالایی این شبه جزیره میرند، چون از اونجا فرودگاه لوگان دیده میشه و مردم دوست دارند که رفت آمد هواپیما و فرود و خروجشون رو نگاه کنند. تنها سازه مهمی که در این شبه جزیره وجود داره یک کارخونه تصفیه آب هست. یعنی سازه های بزرگی از منابع آب توی این شبه جزیره قرار داره که برای شرکت های مختلف آب آلودهشون رو تصفیه میکنند و بعد از اون به دریا میریزن. یعنی همون آب آلوده رو مستقیم توی دریا نمیریزن. و نزدیک همین مرکز تصفیه آبه که داستان پرونده ما اتفاق میفته در 26 ژوئن سال 2015. در این روزه به خصوص یک خانومی به نام مارتا به دیر آیلند رفته تا وقتش رو با سگش به پیاده روی بگذرونه. این خانم اصولاً یا خودش تکی یا با دوستاش به این شبه جزیره میرفت تا وقتش رو تو فضای باز بگذرونه و خیلی خوب اون ناحیه رو میشناخت. سگش هم همیشه با قلاده باز اونجا بازی میکرد، پیاده روی میکرد و خیلی سگ مطیعی بود، فرار نمیکرد و هر وقت که مارتا صداش میزد سگ به سرعت پیش صاحبش برمیگشت. اما این روزه به خصوص سگ مارتا خیلی سر به هوا بوده، انگار که دنبال یک چیزی میگشته و حرف مارتا رو گوش نمیداده. نزدیک باشگاه تصفیه آب سگ خانم فرار میکنه و به یک نقطه خاصی میره و هر چقدر مارتا صداش میزنه بر نمیگرده. انگار که بوی خاصی رو حس کرده بود. میره به یک نقطه‌ای میرسه که بین ساحل و دریا بوده. همونجا وای میسته و شروع میکنه به پنجه کشیدن و کندن. همونجور که سگ داشته بو میکشیده و میکنده، مارتا به سگش میرسه و قلادش رو به گردنش میندازه و سرش رو عقب میکشه. متوجه میشه که سگش یک کیسه زباله مشکی پیدا کرده که در نگاه اول یک کیسه زباله عادی بوده که انگار یک آدم غیر متمدن توی آب انداخته بود. ولی از اونجایی که سگ در حین حفاری کردن یه تیکه کیسه زباله رو پاره کرده بود، از داخل اون قسمت پارگی مارتا یک چیزی رو میدید. یک چیزی که به نظر میرسید مثل گوشت میمونه، مثل گوشت یک موجود زنده. پس دیگه دست به کیسه نمیزنه، خودش و سگش رو عقب میکشه و با پلیس تماس میگیره. حتی یک تیکه ساحل رو برمیگرده و منتظر ماشین های پلیس میمونه تا وقتی رسیدن اونها رو دقیقاً به نقطه‌ای ببره که کیسه رو پیدا کردند. بالاخره پلیس ها به محل میرسند، به سمت کیسه میرند، کیسه زباله رو باز میکنند و بزرگترین ترس مارتا رو تایید میکنند. بله، داخل کیسه زباله یک بدن انسانی وجود داره.
ولی از اون بدتر این که حجم کیسه خیلی کوچیک بود و اونها مطمئن شده بودند که این بدن متعلق به یک کودکه، یک کودکی که جنسیتش مشخص نبود. اما داخل کیسه یک شلوار با خالخالهای مشکی پیدا می‌کنند و یک پتوی طرح گورخری که دور بدن کوچیک پیچیده شده. بدن کودک بلافاصله به پزشکی قانونی منتقل میشه و اولین گامی که در تحقیقاتشون برمیدارن بردن سگ‌های پلیس به همون نقطه است که کیسه رو پیدا کردند برای پیدا کردن سرنخ‌های دیگه‌ای که به شناسایی بدن این کودک کمک کنه. حتی پلیس ها انتظار داشتند که یک بدن دیگه در یک قسمت دیگه از ساحل پیدا کنند. در روزهای آتی تقریباً کل شبه جزیره دیر آیلند رو میگردند اما چیزی که به درد بخور باشه پیدا نمی کنند. مشخص میشه همونجور که در نگاه اول تشخیص دادند بدن متعلق به یک کودک بین 3 تا 5 ساله. جنسیت بدن رو دختر تشخیص میدند و فکر میکنن که فقط 2-3 روزه که این دختر از دنیا رفته. با اینکه حالت بدن خیلی تجزیه شده بود فکر میکنن که این تجزیه بابت آب دریا و شناور بودن توی آب برای روزهاست. اما در نتایج اولیه کالبد شکافی متوجه نشانه‌هایی از سرمازدگی روی بدن دختر میشند. اما این حدس رو میزنند که این بدن بیش از 1 ماه که از دنیا رفته و این بدن رو برای کند کردن روند تجزیه داخل یک مکان سردی مثل فریزر یا یخچال نگهداری میکردن. تنها چیزی که میدونستند اینه که این بدن بعد از چند ماه از توی یک فریزر یا یک یخچال خارج شده، داخل آب انداخته شده و توی آب هم 2 الی 3 روز شناور بوده و روند تجزیهش خیلی پیشرفته است. متاسفانه چند روز قبل از پیدا کردن این بدن در شبه جزیره بارون زیادی باریده بود و این بارون تمام آثار DNA و هر سرنخی که میتونست به پلیس ها کمک بکنه رو از روی کیسه زباله شسته بود و حتی روند تجزیه بدن رو هم تسریع کرده بود. وقتی DNA دختر رو میگیرند متوجه میشن که روی پایگاه داده هاشون هیچ نمونه ای از این دختر ثبت نشده. پس تصمیم میگیرند روند شناسایی این بدن رو از اجسامی که همراه این بدن بوده شروع کنن. همونطور که اول گفتم این کیسه زباله رو بین دریا و ساحل پیدا میکنن. یعنی کاملا توی ساحل نبوده و نصفش توی دریا بوده. اگر میخواستند محل جغرافیایی این دختر رو شناسایی کنند خیلی براشون سخت میشده. این فرضیه هم وجود داشته که شاید آب این کیسه رو به ساحل آورده. در هفته‌های آینده متخصصان زیادی روی پرونده کار میکنند. روی جزر و مد و موقعیت دریا نسبت به نقطه‌ای که کیسه زباله پیدا شده بود. حتی توسط غواصان هم اون منطقه رو مورد بررسی قرار میدند اما متاسفانه چیز زیادی پیدا نمی‌کنند. فقط موفق میشن که 2 تا تئوری یا فرضیه رو حذف بکنند. به این نتیجه میرسند که جریان جزر و مد آب در اون روز به طور مخالف بوده، یعنی به سمت دریا بوده و خیلی بعید بوده که موجها یک چیز این چنین سنگین رو از دریا به ساحل بیارند وقتی که جریان برعکس بوده. دومین فرضیه هم این بود که درسته که بدن تجزیه شده بود اما اونقدر تجزیه نشده بود که بگند این آب این بدن رو تجزیه کرده. اولین فرضیه‌ای که پلیس ها و کاراگاهان مطرح کردند مرتبط کردن این کیسه زباله به همون پایگاه تصفیه آب که براتون تعریف کردم بود. چون نه تنها این سازه تنها ساختمون تو کل شبه جزیره بود بلکه تنها ساختمون نزدیک به محل پیدا شدن بدن بود. چون با حذف کردن فرضیه این که این کیسه رو آب به ساحل آورده فقط یک فرضیه دیگه میموند که یکی از کارمندانی که در کارخونه تصفیه آب کار میکنه که خیلی هم خوب منطقه رو میشناسه از یکی از شیفت های شبونش استفاده کرده تا دور از چشم همه این کیسه رو به ساحل ببره و یه جایی رها کنه. پس اونها تک تک کارگران ایستگاه تصفیه آب رو کنترل می کنند. تمام اونهایی که خانواده داشتند، بچه داشتند و دختری به سن و سال بیبی 2 پرونده ما داشتند. حتی سوابق کیفری اونها رو بررسی می کنند اما متاسفانه هیچ چیزی پیدا نمیشه. کنار گذاشتن فرضیه این که آب کیسه رو به ساحل آورده و فرضیه دوم کارگران ایستگاه تصفیه آب
اونها رو فقط به فرضیه آخر میرسونه که باید شبه جزیره رو بگردن و این کار علنا غیر ممکن بوده، چون شبه جزیره یک مکان عمومی بوده که خیلیا بهش رفت آمد میکردند. انقدر منطقه محبوبی بوده که نه تنها افراد اطراف این شبه جزیره بلکه از شهرهای دورتر و مناطق دیگه به این شبه جزیره می اومدن. یعنی واقعا کار هر کسی میتونست باشه و علنا غیر ممکن بود که یک مظنون پیدا کنند. پس روی اندک چیزی که در دست داشتند تمرکز میکنند، یعنی بدن دختر خردسال. از وضعیت ظاهری بدن بیبی 2 پرونده ما هیچ جای کبودی و زخم و آسیب دیدگی دیده نمیشد که بتونن علت مرگ رو تشخیص بدن. بعد از کالبد شکافی حتی اثری از الکل، مواد مخدر یا سم توی بدن پیدا نمیشه که بتونه مرگش رو توضیح بده. راه‌های تنفسی سر و صورت بدن دختر هم آسیبی ندیده بود و مرگ نمیتونست به علت خفگی باشه. علت مرگ طبیعی رو هم مجبور میشن که حذف کنند، چون احتمال خیلی پایینی وجود داشته که توی این سن و سال به علت عوارض پزشکی از دنیا رفته باشه. حتی روی بدن دختر نشونه ای از سوء تغذیه یا پوست آبرسانی نشده دیده نمیشد. حتی لباسهایی که تن دختر بود به اونها نشون میداد که درسته که لباسها خیلی نو نیستند، اما لباسهای کثیف و کهنه‌ای هم نبودند. این به اونها ثابت می‌کرده کسی که از دختر نگهداری می‌کرده اون رو در شرایط خوبی نگه می‌داشته و خیلی هم مراقبش بوده. به نظر می‌رسید که بیبی 2 در زمان حیاتش از حداقل رفاه زندگی یک کودک برخوردار بوده. متاسفانه روی این بدن هیچ نشونه‌ای از جای زخم یا خال مادرزادی یا ماه گرفتگی نبود که بتونه به عنوان یک جزئیات خاص به تشخیص هویت این بدن کمک کنه. پس شروع می‌کنن به تحقیق کردن روی لباس‌های کودک، یعنی شلوار خالخالی و پتوی طرح گورخری. مارک شلوار استرجی خالخالی مال یک فروشگاه عمده فروش پوشاک بود به نام تارگت. از اونجایی که یک عمده فروشی و مغازه‌های زنجیره‌ای بودند و خیلی هم نسبتاً توی ایالات متحده محبوبه، متاسفانه هیچ سرنخ خوبی به نظر نمی اومد. پتو هم متاسفانه از یک فروشگاه زنجیره دیگه خریداری شده بود که کالاهای نساجی و اقلام مختلف تولید میکنه به نام کیمارت. پس این یکی سرنخ هم برای روند تحقیقات کاملا بیفایده بود. متاسفانه علیرغم تمام تلاش‌های کارآگاهان این پرونده حتی موفق نمیشند که یک قدم به سمت کشف هویت بدن بیبی 2 بردارن. تنها کاری که موفق به انجامش میشند بازسازی چهره کودک در زمانی که در قید حیات بوده با استفاده از فتوشاپه. همونطور که میبینید انقدر این تصویر واقع‌گرایانه درست شده که تو خیلی از پادکست ها ازش به عنوان عکس اصلی این دختر یاد میشه، اما این عکس اصلی نیست و فقط یک بازسازی در اداره آگاهی پلیسه. این بازسازی چهره انقدر دقیق و جذاب بود که باعث میشه این پرونده یک هو گل بکنه و همه جا راجبش صحبت بکنند و این تصویر دست به دست بچرخه. تصویر همه جا توزیع میشه و پرونده تبدیل میشه به یک پرونده بسیار شناخته شده. همین تصویر رو به طور بروشور و آگهی و دستی توزیع میکردن بین مردم یا روی سوشال میدیا به اشتراک گذاری میشد روی اکانت های مختلف و رسانه ها و مطبوعات هم همه جا این عکس رو نشون میدادن. تخمین زدند که این تصویر حدود 50 میلیون بار روی فیسبوک و توییتر دست به دست شده. همونطور که در تمام پرونده های جنایی وایرال شده، تمام مردمی که اطلاعاتی دارند یا فکر میکنند که اطلاعاتی دارند صدها تماس با اداره پلیس میگیرند. در پرونده بیبی 2 هم این اتفاق میفته. همگی میگفتند که یا دختر رو یک جایی دیدند یا خانواده هایی که دخترانشون رو که توی همین سن و سال بودند گم کرده بودند برای شناسایی دخترشون تماس میگرفتند. به طور مثال یک گزارشی میگیرند که چند روز قبل از پیدا کردن کیسه زباله در همون دیر آیلند یک خانومی رو صبح زود دیدند که یک کیسه گنده مشکی رو توی دریا انداخته. بعد از اینکه دنبال این زن میگردند متوجه میشن که محتویات کیسه فقط و فقط میوه های خراب بوده. افرادی بودند که میگفتند بیبی 2 رو در یک فروشگاه دیدند و افراد دیگه‌ای هم تماس میگرفتند تا بگند بیبی 2 رو با یک خانم برقع پوش، یعنی یک خانم مسلمون، داخل یک زمین بازی توی بوستون دیدند. کارآگاهان تمام دوربین‌های امنیتی بوستون رو چک میکنند، تمام فروشگاه‌ها رو چک میکنند و متوجه میشن که هیچ کدوم از اون کودکانی که دیده شدند بیبی 2 اونها نبوده.
حتی یک مردی اظهار داشت که در سال 2014 یعنی 1 سال قبل همین بچه رو توی یک کالسکه دست یک خانم ولگردی که داشته کالسکه رو هل میداده دیده. در ادامه این گزارش ها پلیس مجبور میشه که هزاران تست دی ان ای انجام بده. تصور کنید که تخمین زده شده که روی حدود 600 کیس دختران گم شده آزمایش ژنتیکی انجام شده. اما متاسفانه باید بگم با هیچ کدوم از این پرونده های دختران گم شده هیچ مچ ژنتیکی با بیبی دو پیدا نمی کنن. از این نام بیبی دو توی رسانه ها و برنامه های تلویزیونی هم خیلی استفاده می کردند. از این برنامه های تلویزیونی که مردم زنگ می زنن و اگر اطلاعات مفیدی دارند به اونها میگن. توی این برنامه های زنده تلویزیونی حتی افراد معروف و سرشناس کنتیکات هم شرکت می کنند. اما با وجود تمام تماس ها و گزارش ها هیچ کدوم هیچ گرهی از کار کاراگاهان باز نمی کنه. کاراگاهان دیگه مطمئن شده بودند که از اونجایی که تصویر بازسازی چهره این دختر همه جا انقدر گسترده پخش شده بود 100% خانواده یا بستگان این دختر یا کسانی که اون رو میشناختند هم این عکس ها رو دیدن و فکر میکنند که خانواده یا بستگان این دختر مسئول این قتل و ناپدیدی دختر هستند که جلو نمیان. اما باز هم در این فرضیه یک فرضیه دیگه که نقضش میکرده وجود داشته. شاید کسی که مسئول و والد این دختر بوده هم همراه این دختر به قتل رسیده. برای همین کسی جلو نمیاد. یعنی هر چقدر این پرونده جلوتر میرفت پیچیده‌تر و سخت‌تر میشد. با اینکه پلیس از شناسایی هویت بیبی دو صرف نظر کرده بود و تقریبا ناامید شده بود، اما توجه رسانه‌ای از روی این پرونده خوشبختانه برداشته نشد و با اینکه ماه‌ها بود که بدن اون رو پیدا کرده بودند، اما همچنان راجع به این تصویر صحبت می‌کردند و سعی می‌کردند که شناساییش کنند. در 18 سپتامبر سال 2015 بالاخره نقطه عطف این پرونده هم فرا میرسه. درسته که پلیس از شناسایی هویت بیبی دو صرف نظر کرده بود، اما به هر حال یک خط تلفنی آزاد مختص به این دختر رو گذاشته بود که 24 ساعته کار میکرد، به اداره پلیس وصل بود و هر کسی هر اطلاعاتی داشت میتونست با این خط تماس بگیره. از بین صدها تماسی که با این خط می گرفتند، یکی از تماس‌ها بالاخره توی این روز خاص توجه پلیس رو جلب میکنه. تماس از طرف یک خانومی بود که می گفت تصویر این دختر رو میشناسه و خیلی شباهت داره به دختر همسایه اونها که نه تنها همسن و سال این دختر توی عکسه، بلکه یک مدته که کاملا ناپدید شده. میگه خودش و چند تا از همسایه ها وقتی متوجه غیبت طولانی مدت این دختر توی محله میشن، از خانوادهش، از مادرش دلیل غیبتش رو سوال میکنن. اون هم میگه سرویس خدمات اجتماعی کودکان اومده و دخترش رو با خودش برده و این خانم و بقیه همسایه ها این داستان رو باور میکنند، چون والدین این دختر متاسفانه هر دو معتاد به مواد مخدر بودند و این داستان خدمات اجتماعی کودکان کاملا باورپذیر بوده. شما تصور کنید که قبل از این چند از این همسایه ها واقعا با سرویس خدمات اجتماعی کودکان تماس گرفته بودند تا رفتارهای بد این والدین رو گزارش بدن. همسایه ها خیلی نگران این کودک بودند و نمیخواستند که با 2 آدم معتاد به مواد مخدر زندگی بکنه و وقتی این حرف رو از مادرش میشنوند حتی خوشحالم میشن که دیگه دختر رفته. پس پلیس تمام اطلاعات رو از این خانم همسایه میگیره و بعد از اینکه آدرس رو گرفت به خونه مشکوک میره تا تحقیقاتش رو شروع کنه. در این خونه خانومی زندگی میکرده به نام ریچل باند که دختری داشته با آقایی به نام جو اموروزو که این دختر بلا باند نام داشته، ولی این آقا با این خانواده زندگی نمیکرده چون مدت کوتاهی بعد از اینکه متوجه میشند ریچل بلا رو بار داره، اون به جو میگه که نمیخواد بچه‌شو با اون بزرگ کنه و بین اونها هیچ چیزی نیست و از جو جدا میشه و جو برای پلیس ها تعریف میکنه که هرگز از نزدیک دخترش رو ندیده. جو به پلیس ها میگه که با اینکه دخترش رو ندیده ولی چند بار با اون تلفنی به مناسبت های مختلف برای تولد یا روز پدر باهاش صحبت کرده، اما چیز عجیبی که اینجاست اینه که چند ماه قبل ریچل با جو تماس میگیره و خبر فوت بلا رو بهش میده. یعنی یک فوت ناگهانی یک بچه 5 ساله. جو هم البته باور میکنه
چون دختر رو هیچ وقت از نزدیک ندیده بود و حالا انقدر ارتباط عاطفی باهاش نداشت. پلیس بر پایه حرفهای جو کنترل میکنه و میبینه که این مرگ فرضی هیچ جایی ثبت نشده، یعنی هیچ گواهی فوتی وجود نداره. گواهی تولد بلا باند وجود داشت اما گواهی فوتی برای اون ثبت نشده بود. اینجاست که پلیس تقریباً مطمئن میشه که بیبی دو، دختر کوچیکی که توی دیر آیلند پیدا کردند، همین بلا باندیه که داریم راجبش صحبت میکنیم. وقتی چهره بازسازی شده رو به جو نشون میدند، جو میگه با اینکه فقط دخترش رو توی آلبوم ها و تصاویر دیده، اما میتونه این تصویر دخترش باشه. پس مشخصات ریچل، پارتنر سابق جو رو، محل زندگی و تماس و همه چیز رو ازش میگیرن و این خود جو بوده که نام خانوادگی پارتنر جدید ریچل رو به پلیس میده. میگه پارتنر اون مردیه به نام مایکل مکارتی که مسلماً حرفای خوبی راجع به این آقا نمیزده. جو حتی خیلی مستقیم اشاره میکنه که کسی که بلا رو به قتل رسونده احتمالاً همین آقای مایکله. به پلیس میگه تا جایی که ریچل رو میشناسه هرگز به دخترش صدمه‌ای نمیزنه مگر اینکه روی مواد باشه و از خودش بیخود شده باشه و دست به یه سری کارا ممکنه بزنه. ولی میگه معمولاً ریچل از این دختر خوب نگهداری میکرد و شرایط خوبی داشت. وقتی با مادر جو صحبت میکنند حرفای نقض پسرش رو میزنه و میگه اتفاقاً ریچل خیلی آدم خشنیه و 100% درگیر قتل بوده. ولی معلوم نیست که نظریه این خانم مادر بزرگ چقدر صادقانه است و به حقیقت نزدیکه. و همونطور که یادتونه لباسها و شرایط فیزیکی دختر به نسبت خوب بود و معلوم نیست این خانم مادر بزرگ که هرگز این دختر را از نزدیک ندیده چطور میتونه قضاوت کنه. اما پلیس ها در روند تحقیقاتشون متوجه میشند که ریچل قبل از بلا 2 بچه دیگه هم داشته با 2 شریک جنسی متفاوت. اما خوشبختانه هر دوی اونها رو سرویس های خدمات نگهداری کودکان با خودشون برده بودند. 4 گزارش توسط همسایه ها برای خشونت علیه بلا باند ثبت شده بود که در 2 مورد اونها پلیس ها به خونه اونها رفته بودند و قضیه رو چک کرده بودند. اما هر بار بعد از کنترل منزل باندها سریعاً گزارش رو بسته بودند و به نظرشون هیچ چیزی برای سوء استفاده یا زندگی بد بلا باند وجود نداشته. اما پلیس به هر حال یک حکم از دادگاه برای تفتیش منزل باندها رو میگیره و یک حکم هم از دادگاه برای گرفتن دی ان ای ریچل. برای اینکه مطمئن بشند دختری که در شبه جزیره دیر آیلند پیدا کردند همین بلا باندیه که دارند راجبش تحقیق میکنن. یکم زمان میبره تا نتایج تحقیقات برسه، اما بالاخره مشخص میشه که دختر کوچیکی که توی بوستون پیدا کردند همین بلا باندیه که دارند راجبش تحقیق میکنند. بیبی دو دیگه بیبی دو نیست. خیلی همین قضیه منطقی به نظر میرسید چون مشخص میشه که ریچل در دورچستر زندگی میکنه، یعنی در شهری در نزدیکی بوستون و اگر میخواسته خیلی راحت به دیر آیلند میرسیده. اینجاست که بلافاصله مایکل و ریچل دستگیر میشن و برای بازجویی برده میشن. اینجاش خیلی عجیبه. یک سری روزنامه نگار با بستگان ریچل و بلا صحبت میکنند و بهشون میگن که این تصویر بازسازی شده در تمام کشور انقدر وایرال شده بود. شما این تصویر رو ندیدید، چرا تماس نگرفتید؟ اما شما تصور کنید که خانواده مادری بلا، یعنی خانواده ریچل، حتی نمیدونستند که بلا وجود داره. یعنی نمیدونستند که دخترشون یک فرزند سومی هم به دنیا آورده. خیلی سال بود که باهاشون ارتباطی نداشت و بهشون نگفته بود که بچه دار شده. از طرف خانواده پدری یعنی خانواده جو گفته بودند که میدونستند که پسرشون بچه دار شده، اما از اونجایی که خود جو هم بلا رو هیچ وقت از نزدیک ندیده بود، چه برسه به خانواده‌اش، فقط چند تا عکس از نوشون دیده بودند و اون عکس ها هم هیچ شباهتی به این عکس وایرال شده نداشته به نظرشون. یعنی میگفتن عکس بازسازی شده اصلاً به نوشون شباهتی نداره که منو خیلی به تعجب میندازه، چون به نظر من خیلی بازسازی خوب تمیزی اتفاقا. شما برام بنویسید نسبت به تمام پرونده های جنایی و بازسازی های چهره‌ای که دیدید این بازسازی چهره چقدر به تصویر اصلی وفاداره. بلافاصله مایکل و ریچل هر دو تحت فشار بازجویی تایید میکنند که یک اتفاقی توی خونه‌شون افتاده، اما مسلماً هر کدوم اون یکی رو مقصر میدونسته.
ریچل نسخه خودش رو تعریف میکنه، میگه یک شبی که نمیدونه چه شبی بوده، چه تاریخی بوده چون یادش نمیاد، و یک ساعتی که بازم یادش نمیاد، توی خونه روی مواد بوده، های بوده، میخواسته بلا رو بخوابونه، اما بلا سرکشی میکرده، دوست نداشته به تخت بره، مثل هر بچه 5-6 ساله دیگه که نمیخواسته زود به تخت بره، اون هم داشته کم نق میزده. ولی ریچل میگه انقدر حالش از مواد بد بوده که این جنازه روی کاناپه افتاده بوده، مات و مبهوت، نمیتونسته حتی با بلا حرف بزنه. اینجاست که از دوست پسرش مایکل خواهش میکنه که بلا رو به اتاقش ببره. بعد از یک مدتی که بازم یادش نمیاد چه مدت گذشته، به اتاق بلا میره تا چکش بکنه، اما ببینه که دخترش روی تختش ساکت و بی حرکت و سرد دراز کشیده و دیگه مرده. البته این فقط یکی از نسخه هاییه که ریچل در هنگام بازجویی تعریف میکنه، چون هر از چندگاهی همینجور نسخه هاش رو تغییر میداده. یک بار میگه که شاهد این بوده که مایکل بلا رو کتک میزده. میگه مایکل از اون آدمایی بوده که تحت تاثیر مواد مخدر اطرافش هیولا و شیطان میدیده و بلا رو اون روز به طور مداوم هیولای شیطانی یا شیطان خطاب میکرده. وقتی پلیس ها همراه با سگ هاشون خونه باند ها رو چک میکردند، سگ ها بلافاصله به سمت لولای در یخچال میرند و اونجا رو بو میکشند. کاملا مشخص بوده که جسد بلا باند کوچیک رو برای چندین و چند هفته داخل همون یخچال نگهداری میکردند و برای همین روی بدنش آثار سرمازدگی دیده میشد. ریچل تو نسخه دیگه که تعریف میکنه میگه که مایکل رو دیده که روی مواد بوده و با ضربه محکمی توی شکم و معده بلا اون رو به زمین میندازه و بعد از اون دیگه هرگز دخترش رو ندیده، اما متقاعد شده بود که مایکل دخترش رو داخل یخچال گذاشته و ریچل هم خیلی اصرار میکرد که توی این کارها هیچ همکاری و دستی نداشته. پلیس ها میگفتند تو که میدونستی دخترت رو مایکل به قتل رسونده، چرا با پلیس تماس نگرفتی؟ و ریچل همیشه اصرار میکرد که از مایکل میترسیده، که تهدیدش کرده بود که میکشتش. اما نسخه‌ای که ریچل تعریف میکنه خیلی ضد و نقیضه و معنای خاصی نداره، چون همونطور که گفتم در کالبد شکافی هیچ اثری از ضربه محکم توی شکم و معده بلا دیده نمیشد. اصلا اگر ضربه وحشیانه‌ای به بدن یک کودک 5 ساله میخورد، باید توی کالبد شکافی که نه، باید روی همین سطح بدنش از نظر فیزیکی هم مشخص بود، اما هیچ نشونه‌ای روی بدن بلا پیدا نکردند و این قضیه که با پلیس هم تماس نگرفته بود هیچ معنی نداشت. بر اساس شهادت همسایه‌ها، ریچل و بلا توی اون خونه دوتایی زندگی می‌کردند و مایکل با اونها زندگی نمی‌کرده. 24 ساعت اونجا نبوده، فقط گاهی اوقات میومده پیش دوست دخترش. پس یه روز، 2 روز، بالاخره یک زمانی پیدا می‌کرده که مایکل اونجا نباشه تا ریچل بتونه با پلیس تماس بگیره، مثل اینکه خودش هم نمی‌خواسته. همسایه‌ها حتی شهادت دادند که بعد از این که فکر می‌کردند که بلا رو سرویس خدمات اجتماعی با خودش برده، یک روز ریچل رو می‌بینند که تو حیاط خونه است و یک کیسه بزرگ از لباس‌ها و اسباب بازی‌های بلا دستشه که داره نصفش رو می‌سوزونه و بقیه رو توی سطل زباله می‌ریزه، که خب این هم خیلی وحشتناکه. مایکل در عوضش توی نسخه خودش کلاً همه چیز رو انکار میکنه و میگه در زمانی که بلا به قتل رسیده کلاً خونه نبوده و اونجا حضور نداشته و اصرار میکرده که ریچل به بلا خشونت فیزیکی و جنسی میرسونده، که باز هم این حرف‌ها هیچ اساسی ندارند، چون توی معاینات پزشکی قانونی باز هم هیچ صدمه‌ای روی بدن بلا از این آسیب‌هایی که مایکل تعریف می‌کرد پیدا نکرده بودند. چیز عجیب اینجاست که تلفن همراه هر دو نفر رو چک می‌کنند که تلفن هیچ کدومشون به سمت دیر آیلند نرفته بود، که خب حالا این عجیب نیست چون تلفن‌ها رو ممکن بود با خودشون نبرده باشن. اما وقتی پیام‌هاشون رو چک می‌کنند به یک پیام برمیخورند که بعد از ناپدیدی بلا فرستاده شده، که مایکل به دوست دخترش ریچل فرستاده و درش نوشته با هیچ کس دیگه‌ای راجع به دخترت صحبت نکن، نمیخوام که سرویس خدمات اجتماعی قاطی این قضیه بشه. کاملا مشخصه که مایکل از قتل و ناپدیدی بلا اطلاع نداشته. از اون بدتر وقتی که مایکل داشته راجع به بلا توی پیام‌هاشون صحبت می‌کرده، از افعال ماضی استفاده می‌کرده. انگار دقیقاً می‌دونسته چه اتفاقی برای بلا افتاده و اون دیگه زنده نیست.
مدلی که دادگاه ها هم تشکیل میشه خیلی عجیب غریبه که ریچل یک توافقنامه رو در 10 فوریه امضا میکنه، با کاراگاهان توافق میکنه که اگر بر علیه پارتنرش یعنی مایکل شهادت بده، کاراگاهان فقط بهش 2 سال حبس بدند که اون رو هم علنا نمیکشیده، برای اینکه تا زمانی که به پروندهشون رسیدگی بشه ریچل توی حبس بوده، توی بازداشت بوده. تمام این حبس ها رو براش حساب میکنند، یعنی حبسی که قرار بوده بکشه رو قبلا در روند رسیدن به دادگاه کشیده و بهش آزادی مشروط میدند توی 2 سال اگر هیچ خطایی نکنه دیگه هرگز نباید به زندان بره. مایکل هم در سال 2017 دادگاهی میشه. ریچل مسلماً بر علیهش شهادت میده، اما دوستای زیادی از مایکل میان که بر علیهش صحبت کنند. دوستاش میگفتند که مایکل به ذات آدم خشنی بوده، ولی وقتی که روی مواد بوده و مخدر استفاده میکرده خیلی میرفته تو فاز شیاطین و پارانوید از نیروهای تاریک. یکی دیگه از دوستاش هم تعریف میکنه که نمیدونه رو چه حسابی، اما مایکل متقاعد شده بوده، یعنی توی خودش متقاعد شده بوده که میتونه مردم رو از شر شیاطین نجات بده و حتی میتونه خونه های اونها رو جنگیری کنه. در پایان محاکمه مایکل اون رو گناهکار میشناسند و به اون حبس ابد میدند. نمیتونستند بهش حکم اعدام بدند، چون به هر حال هیئت منصفه نمیتونسته به قطعیت برسه که بلا در اثر دلایل طبیعی یا تصادفی نمرده باشه. پس قتل درجه دوم، حبس ابد. و از اون طرف هم ریچل آزاده و به نظر من این منصفانه نیست که ریچل آزاده. متاسفانه اطلاعات دقیقی راجع به جزئیات شبی که بلاباند به قتل رسید وجود نداره، چون مایکل بعد از این همه سال توی زندان همچنان اعتراف نمیکنه و میگه که از قتل بلا هیچ اطلاعی نداره. از اون طرف از ریچل هیچ خبری نیست، آب شده رفته توی زمین و آزاده. به نظر من این اصلاً منصفانه نیست که ریچل رو اینطوری آزاد کردند و بهش این همه تخفیف دادن. به هر حال این تمام اطلاعاتی بود که از پرونده بیبی 2 پیدا کرده بودم. امیدوارم که از پرونده خوشتون اومده باشه، چایتون رو خورده باشید. نظرتون رو برام راجع به اتفاقی که ممکنه اون شب اتفاق افتاده باشه برام بنویسید. یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید، مواظب باشید که حسابتون نپریده باشه، برام کامنت بگذارید، کامنت انگلیسی بگذارید، هشتگ بزنید، روی شبکه‌های اجتماعیتون اشتراک گذاری کنید و لایک هم فراموشتون نشه. بدونید که الی خیلی دوستتون داره، توی قلبم هستید. بای.